آیا جمهوری اسلامی موفق خواهد شد گفتمان ملی‌گرایی که در حال حاضر گفتمان غالب و جاری در جامعه هست را به نفع خود مصادره کند و مجددا گفتمان اصلاح طلبی را عمومی کند؟ در حوزه رسانه و تولید آثار هنری ملی‌گرایان چه ضعف‌هایی دارند؟ اصلاح طلبان و چپ‌ها در 45 سال گذشته تولید فکر در راستای ایدئولوژی‌های خود داشتند. ملی‌گرایان و ایران دوستان چه کردند؟ آیا گفتمان ملی‌گرایی در برابر تفکرات چپ و اصلاح طلبی گفتمانی تازه و جوان است؟ این پرسش ها را با تعدادی از فعالین سیاسی در میان گذاشتم. بدانید و آگاه باشید. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. مهمان این قسمت رضا عرب از حزب ایران نوین است. رضا، آیا گفتمان ملی‌گرایی در برابر گفتمان چپ و اصلاح طلبی گفتمانی جوان است؟ طبیعتا نه، گفتمان جوان به اون معنا نیست، اما این رو باید در نظر بگیرید که ایران دوستی، میهن پرستی و ایرانگرایی در سال 57 دچار حمله یک یورش شد و تحت حمله و فشار شدید بود. این رو اگر توجه داشته باشیم که ما یک دوره‌ای سرکوب گسترده، این رو هم من اضافه بکنم، درسته که ما یک گروهی داشتیم، یک فرقه‌ای داشتیم که تئوریسین ها و عاملان اصلی اون فتنه و شورش 57 بودن، اما بخشی از جامعه هم اون صدا رو پذیرفت به هر دلیلی که حالا میشه گذشت، برگشت با یک نگاه تاریخی، با یک نگاه جامعه شناختی دید که چه شد. اما چون که اون دوره ما یک دوره بحرانی داشتیم که مفهوم ایران و ایرانی بودن دچار حمله قرار گرفت توسط کسانی که دولت ایران رو اشغال کردن و در رأسش قرار گرفتن، این تصور برای بعضیا وجود اومده که این ملی‌گرایی و میهن پرستی ایران یک مفهوم، یک ایده جدیده. ابدا جدید نیست. امتداد مشروطیت، در مشروطیت هم اوج گرفت، قبل مشروطیت هم بری، هر دوره‌ای که ما در نشیب تاریخی بودیم در تاریخ ایران، میبینی که با همین میهن پرستی ایرانی است، با پرستاری از میهن و با حول مفهوم ایران جمع شدن ایرانیان بوده که دوباره کشور رو نجات دادن. این به نظر من اون مغلطه‌ایه که باعث میشه بعضیا تصور کنن ایرانگرایی یا میهن پرستی ایرانی یک چیز جدیده. برای این دوستان جدیده چون اینا در گفتمان 57 بزرگ شدن، در گفتمان 57 زندگی کردن، خودشون 57ی هن، خودشون شاید هنوز با ایران در ستیزن که بعضیشون هم هستن. این اون مغلطه‌ای است که مثلا باید کنار زد و برگشت به اصل این ریشه میهن پرستی ایرانی نگاه کرد. رضا، در 45 سال گذشته زبونم نچرخید گفتم رضا، قبل از اینکه سوال بپرسم، این مصاحبه حدوداً 1 ساعت و نیم بعد 1 ساعت و نیم تأخیر من بدقولی کردم، به این خاطر که دیشب داشتم روی پروژه‌ای کار می‌کردم، تا دیر وقت داشتم کار می‌کردم. داریم بخش انگلیسی و احتمالاً عبری مجله تصویری سینمارکس رو راه میندازیم، واسه همین تا دیر وقت داشتم کار میکردم، دیر خوابیدم. بعد جمهوری اسلامی توف تو خشتکت که کاری کردی، هر کدوم از ماها در یک نقطه از این جهان هستیم. رضا مثلا در استرالیا است، من در اروپا هم، خب تایما نمیخوره. در نتیجه 1 ساعت و نیم تأخیر داشتم. با 1 ساعت، با اینکه آدم اخلاق گرایی هستم در کار، این یک بار رو 1 ساعت و نیم تأخیر رضا منتظر من بوده. این عذرخواهی رو بکنم. آقا تأخیر چیز خیلی بدیه، خیلی بده. تأخیر نکنید، حتی اگر شبم کار میکنید. بعد اگرم میرید نهار بخورید یا شام میخواید برید بخورید، شام و نهار 20 دقیقه 15 دقیقه، نهایتش 25 دقیقه است. 1 ساعت و 10 دقیقه چی نمیدونم چی میخورید. حالا کسانی که در استرالیا هستن اگر بگن که 1 ساعت و 10 دقیقه چه شامی میخورم، واسه من خیلی جذابه که بدونم چطوری شامو 1 ساعت و 10 دقیقه میخوان بخورن. آقا در 45 سال گذشته جامعه خب با گفتمان 57 تربیت شده، رشد کرده. این که بیایم بگیم که اینها همه نمیدونم بزرگ شده تفکرات 57 هستن و اینا، خب بله، در 45 سال گذشته گفتمان چپ و
اصلاح طلبی، گفتمانی بوده که تولید فکر کرده، اندیشه کرده، کسانی هم که در حوزه فرهنگ و هنر داشتن کار میکردن بدون تردید کسانی بودن که افکار و فکرهایی در راستای ایدئولوژی های چپ یا اینکه اون تفکرات کثیف و کریه اصلاح طلبی داشتند. الان تکلیف چیه؟ بعد اینکه میگه که مثلا کسانی که اومدن حکومت رو در دست گرفتن، آقا کسانی که در 57 اومدن حکومت رو در دست گرفتن که تئوریستین و روشنفکر و اینها نبودن، یک بخش کوچیکشون تئوریستین بودن، نمیدونم در خارج از ایران تحصیل کرده بودن مثل نمیدونم قدس‌زاده و دیگران و اینها، ولی کسانی که در رأس بودن مثل خود خمینی، فرزندش هاشمی رفسنجانی، اینها خب اینا که تئوریستین یا شعور این قضیه رو نداشتن، کم کم استراتژی پیدا کردن، کم کم شعور پیدا کردن. در روزهای اول سید روح الله خمینی میگفت اقتصاد مال خر است. در روزهای اول خیلی حرفایی زدن که اصلا در همون زمان هم مضحک بود، اما دیدیم که تفکر چپ تونست تولید فکر و اندیشه بکنه و بعدها بود که اصلاح طلب‌ها به اونها پیوستن و به نوعی اصلا خواهر برادر هستن تفکرات چپ، یعنی تفکر چپ ایرانی و اصلاح طلب‌ها. الان تکلیف چیه؟ درسته میهن دوستی چیز اتفاق جدیدی نیست، ولی خب الان که گفتمان در 45 سال گذشته جمهوری اسلامی ادبیات کودک رو در دست خودش داشته، ادبیات کودک با ایدئولوژی‌های اسلامی تولید و ترویج در جامعه شده و خیلی اتفاق. الان تکلیفی، الان چه کار باید کرد؟ من اون بخشی که درباره تأخیر اینا گفتی رو بی پاسخ میذارم. من همیشه در خدمت هستم. در مورد پرسشی که بچهای ایران و نوین خوبیشون اینه که کم نمیارن، قشنگ جواب دارن. بگو آقا مرسی از اینکه بی پاسخ میذاری، متشکرم از اینکه 1.5 ساعت شام میل میکنید. بفرمایید. من در مورد سوالی که پرسیدی این رو بگم که کاملا درست میگی. بسیاری از افرادی که در 57 بودند در این فلاکت نقش داشتن تئوریسین لزوما نبودن. نطفه این ایران ستیزی که در 57 به تبلور رسید، به اوج خودش به یک معنا رسید، رو دهه‌ها قبلتر باید مد نظر قرار بدید. این ضدیت با ایران برمیگرده اتفاقاً به همون محافل روشنفکری و دانشگاهی. اگر به تاریخچه علوم انسانی در دانشگاه تهران نگاه بکنید بعد از تأسیسش، میبینید که جریانی بود به خصوص در علوم اجتماعی که وقتی اومدن با یک برداشت بسیار مبتذلی از مارکسیسم این رو آوردن ترکیب کردن با ضدیت با پادشاهی ایرانی، ضدیت با مفهوم هویت ملی، ملیگرایی و به طور گسترده این، حالا ابتدا خب کوچک بود بعد این گسترش پیدا کرد. این ترکیب این اندیشه های اسلامگرایانه و مارکسیستی که به اسم اون حالا علوم اجتماعی یا علوم انسانی در دانشگاه ایران به خصوص دانشگاه تهران شروع شد، اولین کسانی که جذب اون گروه های دانشگاهی شدن به عنوان مدرس و استاد این نقش داشت. این حالا اومد ادامه پیدا کرد. حالا مارکسیستایی که بعد در خارج از دانشگاه شروع کردن نشریه و جزوه و کتابچه پخش کردن، اسلامگرا همینطور شروع کردن پخش کردن. حالا یک رسانه‌ای داشتن که خودش اون منبر بود، طبیعتاً خب یک شبکه گسترده‌ای از منابر و مساجد در سراسر کشور داشتن. علاوه بر این خب تکثیر می‌کردن صحبت افراد حالا مهم آخوند رو مثل خمینی و دیگرانی که علیه ایران صحبت می‌کردن. اینا علیه مشروطه صحبت می‌کردن، اون جریانی که معروف شد به مشروطه. یعنی نگاه بکنی اینجوری نبود که ناگهانی یک چرخشی در ایران رخ بده و یک عده ایران ستیز بشن و تیشه به ریشه ایران بزنن و تمام تلاششون این باشه که پادشاهی ایران رو بر بیندازن و بعدش به ستیز با ایران دست بزنن. این یک عقبه، حالا به تعبیر رسانه‌ای، یک عقبه اندیشه و تئوریک داره. یک کاری بوده که یه سازماندهی شده. ببین سازماندهی گفتمانی رخ میده در طی سالها و دهه‌ها و بعد این ترجمه میشه به یک بسیج به صورت عینی. شما اون بسیج گسترده رو در سال 57 میبینید که بعد خب به پیروزی هم میرسه، نه به دلیل قوت اون ایدئولوژی مخرب و ایران ستیز، بلکه به دلیل اینکه خب نظم مستقر دست به سرکوب مردم ایران نزد. یعنی این رو باید در نظر گرفت. حالا اینکه چه باید کرد، در همین خب الگوهایی هست برای اینکه شما در نظر بگیرید که سازماندهی
اندیشه و یک کار گسترده در حوزه اندیشه و در حوزه رسانه منتهی میشه به این که شما بسیج بکنید نیروها رو حول یک سری از ایده ها. و این بازیابی که شده، حالا من میخوام خیلی هم طولانی نشه در این بخش، احتمالاً میخوای جزئی‌تر سوال بپرسید، من اینو بگم جمع‌بندی کنم، اینه که در مرحله‌ای ما هستیم که تو میبینی در تاریخ ایران، حداقل بعد از فاجعه 57، که این خودآگاهی ملی در گروه‌های مختلف و لایه‌های مختلف جامعه شکل گرفته. تو نسل‌های مختلف، چه افرادی که قبل از 57 به دنیا آمدن، چه افرادی که مثل ما بعد از 57 به دنیا آمدن، یا حتی افرادی که بسیار جوانن، مثلا دهه 80 یا این خودآگاهی ملی شکل گرفته. برای همینه که شما می‌بینید که یک روح ایرانگرایی بر آسمان ایران حاکمه و این رو هم باید بالاخره نسبت داد به کوششی که بسیاری از افراد در طول سالهای اخیر کردند برای اینکه به یاد ایرانیان بیارند که ایران سزاوار این نیست، ایرانی سزاوار این نیست و ما یک ملت تاریخی هستیم و پیروزی در دسترس اگر ما حول این مفهوم ایران و میهن پرستی ایرانی بتونیم با هم کار کنیم و خب این رژیم رو بر بیاندازیم. رضا به چند تا نکته مهم اشاره کردید، نکته ها رو میگم، بعد یک مثال میزنم تا بعد موضوع رو بتونیم راحت‌تر و عینی‌تر ادامه بدیم. نگاه کن در مورد بحث سازماندهی که گفتی، با توجه به اون اشرافی که به ادبیات دارم، حالا تو در حوزه اجتماعی یا جامعه شناسی اشراف و طیف مطالعاتی بوده، از هر دو طیف که نگاه بکنیم میبینیم که مثلا در اون سازماندهی به اون معنی امروزی که باید، یا به اون معنی که در ذهن ما وجود داره، در دهه 40 و 50 اصلا وجود نداشت، اصلا همچین چیزی نبوده. اینا خیلی هیئتی یکدیگر رو پیدا کردن، هیئتی و مسجدی. خب به هر حال بخش اسلامی اون پایگاه اصلیشون در مسجد بوده، اون چپ‌های اسلامی باز از مسجد به عنوان پایگاه استفاده می‌کردن در مسجد. اون رفتار هیئتی است که همه دور هم دیگه جمع بشن و یک سری کارها رو بکنن. نگاه به جامعه امروز و جهان امروز نکنیم که همه چیز یک مقداری اصولی‌تر، یک مقداری حرفه‌ای‌تر، روش تحقیق وجود داره. نمیدونم اون در مورد سازماندهی داریم صحبت می‌کنیم، سازماندهی در دهه 30 40 و 50 داریم صحبت می‌کنیم، مثلا در ادبیات و اون بحث ایران ستیزی که در ابتدای صحبتت گفتی، خب از دهه مثلا 30 و 40 که دوران طلایی ادبیات و فرهنگ و هنر ایران تعریف میشه، خب در اون زمان که اومدن با نمیدونم ادبیات کلاسیک یک سری مخالفت ها شد، گفتن که آقای ادبیات کلاسیک رو باید بذاریم کنار، با ادبیات جهان باید بیایم و شاعران و نویسندگان ایرانی عملاً فرهنگ و هنر ایران رو رها کردن و از همون رها کردن بود که اون تفکرات ایران ستیزی در جامعه پرورش پیدا کرد و تونست نهادینه بشه. چون که اون فرهنگ و ادبیات، اون ادبیات کلاسیک پاشنه آشیر فرهنگی ماست، شناسنامه ماست. آقا میخواید با ادبیات جهان آشنا بشید، میخواید در ادبیات جهان راه پیدا بکنید، میخواید در فکر و اندیشه جهان راه پیدا بکنید، خیلی اتفاق خوبیه. همون ادبیات و فرهنگ بومی خودت رو بیاد بهش استعداد جهانی ببخش، نه اینکه فرهنگ و ادبیات خودت رو بیای نابود بکنی، از جهان بخوای کپی بکنی، آخر سرم جهان بهت اهمیت نده، بگه خب من که خودم اورجینالش رو دارم، تو داری از من کپی میکنی. که از دلیل هایی که هیچ کدوم از شاعران، نویسندگان، اندیشمندان ما رو جهان نمیشناسد. حالا نه یعنی عده بگن او صادق هدایت، آقا صادق هدایت بلند شو برو داخل پغلشز، نمیدونم از هر 100 نفری که میاد از یه نفرش بپرس به او صادق هدایت، که اصلا کسی نمیدونه. در همین کشورهای همسایه ترکیه، عراق، نمیدونم این کشورها برو بگو صادق هدایت، که اصلا کسی نمیشناسه. اگرم کتابی ترجمه شده، خود ایرانی‌ها اومدن از صادق هدایت نمیدونم از کسانی دیگه اومدن ترجمه کردن. وقتی در مورد ادبیات صحبت می‌کنیم در مورد یک نفر صحبت نمی‌کنیم، یا اینکه اینجور چیزها نیست. خب این اتفاقات از دهه 40 و 50 افتاد. این ایران ستیز از دهه 40 و 50 شکل گرفت در فرهنگ و هنر ایران که در اون روزها پاشنه آشیل جامعه بود. بعد از انقلاب رو که مثال زدی، خب جمهوری اسلامی اومد قلع قم کرد ایران گرایی رو و به موازات اون به اسلام گرایان، همونطور که خودت اشاره کردی، داخل دانشگاه ها و به چپ ها اومد میدون داد. حالا چپ ها در یه برهه زمانی هم باز قلع قم شدن، ولی خب به این خاطر که تونسته بودن ریشه داشته باشن در اون انقلاب 57، در اون خیزش، حالا شورش بوده، خیزش بوده، هر چی که بوده، ریشه داشته باشن، باز فضا واسهشون بازتر بود. اما ملی گرایان قلع قم شدن. تا اینجا کاملا باهات موافقم. الان تکلیف چیه؟ الان چه کار عملی میشه انجام داد که جوونی که میاد کف خیابون،
از ایران صحبت میکنه، از ملی گرایی صحبت میکنه، نام شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد میزنه. وقتی میره داخل خونهش دیگه نخواد بشینه آقا با تولیدات چپ و اسلامی و نمیدونم اصلاح طلبی سرگرم بشه. الان جوون میاد کف خیابون فریاد میزنه رضا شاه روحت شاد، میره داخل خونه، فیلمی که نگاه میکنه فیلمی است که تفکرات چپ تولید کرده، فیلمی است که نمیدونم اصلاح طلب ها تولید کردن، مجوزی است که اصلاح طلب ها دادن که اون موسیقی بیاد بیرون، یا اینکه اون موسیقی که حالا موسیقی آلترناتیو تعریف میشه و موزیسین خارج از کشور است تفکراتش حالا باز در حوزه موسیقی ما خیلی موفق هستیم. چون افرادی مثل شاهین نجفی یا بابک امینی و دیگران رو داریم که در سالهای گذشته اومدن تولید کارهای ملی کردن و تلاش کردن که در حوزه ملی و ملی گرایی فعالیت بکنن و در حوزه ادبیات، در حوزه جامعه شناسی الان مثلا علیرضا کیانی و دیگرانی که دارید کار میکنید، مجله فریدون داره در میاد، نمیدونم این کارا، ولی در جامعه بازتاب آنگونه‌ای که باید نداره. الان تکلیف چیه؟ برنامه عملیتون چیه که جامعه این تفکرات ملی رو بتونه زنده نگه داره و بتونه جاری ترش بکنه؟ به نکات بسیار خوبی اشاره کردی. من در پاسخ به سوالت میخوام یک اشاره تاریخی دیگه هم بکنم. دهه 70 بنیادگرایان اسلامی لایت که به خودشون میگفتن نواندیشان دینی، مجله هایی که منتشر کردن رو در نظر بگیر، همین بحث نمیدونم نواندیشه دینی و روشنفکری دینی و اینها رو اونجا مطرح کردن. بعد خب تو میبینی در نیمه دوم دهه 70 و در دهه 80 اینا گفتمان مسلط شدن. اون چیزی که اونها رو باعث شد گفتمان مسلط بشه فقط اون گفتمان سازی و سازماندهی در اون نشریات تئوریک و کار رسانه‌ای قبل از 76 شون نبود. ربطی بود که پیدا کردن به سیستم، یعنی اونها مسیری برای خودشون تصویر کردن از این که به قدرت برسن. بخشی از سیستم جمهوری اسلامی بودن، طبیعتاً خب اونا دنبال این بودن که در یک انتخابات، نمایش انتخاباتی وارد بشن، رد صلاحیت نشن، انتخابات تقلب به نفع اون رقیب نشه، مثلا به نفع اینا بشه، بعد اینا بشینن در مصدر بعضی از امور مثل مجلس یا ریاست جمهوری و خب یه سری کارا رو انجام بدن. الان تصور کن ما چنین اتفاقی داره میفته. تو خودت بعضی از این مثال‌ها رو زدی برای نیروهای ایرانگرا. نیروهای ایرانگرا همین مجله تصویری که شما تولید میکنید، فریدون نامبردی، رسانه‌های دیگه‌ای داریم، مثلا در اصل حالا رسانه‌های تلویزیونی من و تو بود مثلا در یک دوره، حالا امیدوارم که برگرده، رسانه‌های اینطوری بودن که این کمک رو کردن. در کنار اینم نگاه بکنی رسانه‌های گروه‌های مختلفی هستن داخل و خارج کشور، سراسر دنیا محتوا تولید میکنن. این رو باید در نظر گرفت که اگر فرض کن مثلا یکی از ویدیوهایی که مجله فریدون تولید میکنه یا مقالاتی که می‌نویسه، اگر 2000 نفر این مقاله رو بخونن یا اون ویدیو رو ببینن، این 2000 نفری هستن که با اون مطلب درگیر شدن و اون مطلب رو مصرف کردند و اون مطلب رو هضم کردن و در تکثیر اون مطلب کمک خواهند کرد. یعنی همیشه یک نگاه استراتژیک اگه داشته باشیم به این مطالب، رضا ما داریم در مورد یک جامعه 90 میلیونی صحبت میکنیم. 2000 نفر، حتی 2 میلیون نفر هم در یک جامعه 90 میلیونی هیچی نیست. بعد در مورد بحث دهه 70 که گفتی که مجلات، حالا نمیدونم اصطلاحی چی بود استفاده کردی؟ اون روشنفکر دینی، نواندیشان دینی و اینها که اومد و نمیدونم بعد سر کله قوچانی ها پیدا شد و اینا. خب وقتی که پروسه رسانه‌ای در جمهوری اسلامی رو نگاه بکنیم می‌بینیم در دهه 70 اون اتفاقات افتاد. چرا؟ چون که اون نسل دوم انقلابیون انقلابیون اسلامی 57 متولد شده بودن، رشد کرده بودن، سعید امامی پروبال گرفته بود، آگاه‌تر شده بودن، در نتیجه دیدن که تفکرات چپ داره خیلی نهادینه میشه در جامعه. اون اتفاقات افتاد به خاطر اینکه بیان مجلاتی مثل مجله آدینه، کارنامه، نمیدونم عصر پنجشنبه بود، عصر پنجشنبه، حالا من در حوزه ادبیات و فرهنگ و هنر رو دارم میگم، در حوزه جامعه شناسی و اینجور چیزها مجلات دیگری بودن، در حوزه سیاسی هم بودن که تفکرات چپ داشتن. اونها اومدن که یک، تفکرات چپ و مجلات چپ رو قلقم کنن، دو، اون مجلات چپی که به نوعی مجله معیار تعریف می شدند و داشتن تولید فکر و اندیشه چپ در جامعه می کردند رو نابود بکنن و به سطح و ابتذال برسوننش. اومدن نمیدونم مجله‌ای که 100 صفحه، مثلا کارنامه حدودا 100 صفحه در می اومد، اومدن نصف کردن، در مجوز به روزنامه ها دادند و صفحه های اندیشه و فرهنگ و هنر، صفحه های جامعه شناسی، صفحه های نمیدونم فلسفه در مجلات رو هفتگی به نیم صفحه در روزنامه ها تبدیل کردن. این کارها رو کردن که بخوان قلع و قم بکنن اون تفکرات چپی که
داشت روی دست خودشون بلند میشد. چرا؟ چون میخواستن تفکرات اصلاح طلبی، تفکرات قالبی باشه. با توجه به این دو تا نکته‌ای که گفتم ما بقیه صحبتات رو میشنوم. آره ببین، من منظورم اون جنبه سرکوبگر این نیروها نبود. اونا خود نیروهای در درون خودش سیستم بودن که اون کارا رو کردن. تأثیر رسانه گفتمانی که اون کوشش‌های رسانه‌ای اونا گذاشت و الان شما هنوز می‌بینید. اینها یک بخشی از طبقه متوسط تنبل رو در شهرهای ایران تربیت کردن که هنوزه دم هر سیرک انتخاباتی میشه، شما اگه برید در بخش از این محله‌ها یا به خصوص حالا بالای تهران یا شهرهای بزرگ صحبت بکنید با بعضی از این حالا دهه 60 ها و اینها، دهه 50 60 ها اون تیپ تحصیل کرده، معمولا بعضیشون شغل خوب دارن، خارج کشور هم تعداد زیادشون زندگی میکنن، با اونا صحبت بکنی اونا هنوز معتقد به رأی دادنن. اونا هنوز میگن که آلترناتیو شما چیه، یا اینکه تنها راه همین بحث مسالمت آمیزی که به هی توی سیرک انتخابات بری خوشرقصی کنی. من اون فضای گفتمانی که اینا به وجود آوردن که الان عملا شده ضد انقلاب ملی برای پیشروی کشور، از این حیث نگاه بکنی این بستر الان برای نیروهای ایرانگرا مهیا شده. نه تنها در حالا اون نسل‌های قبلی این تغییر روی کرد به وجود اومده، حالا من نمیتونم بگم کدوم بر کدوم بیشتر تاثیر گذاشته. گاهی وقتا این تغییر معمولا این تغییر از اجتماعه، بعد این تغییرها میاد در سطح در سطوح استعاره‌ای مطرح میشه، اینها رو روشنفکران میگیرن، نخبگان میگیرن، فعالین سیاسی اجتماعی میگیرن و این رو با یک زبان حالا دقیق‌تر و صورتبندی بهتر ارائهش میکنن. در نسل‌های جدیدتر حداقل ما دیدیم در سالهای اخیر، اونهایی که دهه 70 دهه 80 متولد شدن کلا اون پرونده بسته شده. اینها در اون صف اون هویت ملی، بازیابی هویت ملی، علاقه‌مندیشون به ایران و این بازیابی مفهوم جدیدی یا حداقل تفسیر جدیدی از عشق به میهن و میهن پرستی قرار میگیرن. این رو الان باید مورد توجه قرار داد در گام‌های بعدی که برمی‌داریم. از حیث سیاسی، یعنی یه سطح گفتمانه، به نظر من در اون سطح، من یه بار دیگه هم تو برنامه شما گفتم اینو، در اون سطح ما موفقیت‌های زیادی داریم. اونجا اتفاقاً زمین حاصلخیزی است برای اینکه ایران رو پس بگیریم. اینجا ما بحث سیاسی مسئله است که ما دچار یک انسداد شدیم. به این اونم به طور خلاصه میشه در این چارچوب قرار داد که قدرت سرکوب رژیم ضد ایرانی از اون بخش انقلابی جامعه ایران، اون بخش میهن پرست، قوی ترن. این رو باید پذیرفت و با فرض اینی که حالا گفتی 90 میلیون، کاملا حرف درست، اما انقلاب ها رو که 100% یک جامعه پیروز نمی‌کنند. معمولا برای پیروزی یک انقلاب، ولی خب رضا 2000 نفرم پیروز نمی‌کنند. نگاه کن در این که زمین حاصل خیزه، من کاملا باهات موافقم. در این که افق ما به نسل زد هست، کاملا باهات موافقم. این که نسل زد استعداد این قضیه رو داره که بحث ایرانگرایی و ملیگرایی رو پرورش بده و هویت خودش رو پیدا بکنه، کاملا باهات موافقم. اما تمام صحبت هایی که داریم میکنی، من روی کردم منتقدانه است همیشه به بچهای ملیگرا. چرا؟ چون که بر این باورم ما باید بیشتر ضعف های خودمون رو نگاه کنیم. قدرته، من به قدرت و قوت خودمون کاری ندارم. اون وظیفه تک تک ما هست که قوت و قدرت داشته باشیم. به ضعف هامون باید بپردازیم تا بتونیم اونها رو هم به قدرت و قوت تبدیل کنیم. نگاه کنید در تمام صحبت هایی که داریم میکنی در حوزه تئوری و در کاغذ همش درسته، اما ما داریم در مورد جامعه صحبت میکنیم، در مورد همون نسل زد داریم صحبت میکنیم. الان در 45 سال گذشته آقا ملیگرایان چه تولید فکری، سیاسی، فرهنگی، نمیدونم هنری داشتن که الان نسل زد بگه آقا این تولیدات رو داشتن، من از این تولیدات نمیدونم علوم انسانی ملیگرایان میتونم بهره بگیرم، خودم رو پرورش بدم، از این تولیدات هنری ملیگرایان میتونم بهره بگیرم، خودم رو پرورش بدم. حالا دوباره یه عده نیام به اسم یه نفر دو نفر نویسنده‌ای که مثلا 5 دهه پیش فوت کردن رو بگن ما اینها رو داشتیم. آقا در جامعه امروز در 45 سال گذشته چه چیزی داشتیم؟ چون که نگاه کن الان مثلا به عنوان مثال روز گذشته شما حزب ایران نوین اومد با 23 تا حزب، البته یه مصاحبه مفصل با محمود ابطحی چند ساعت دیگه در مورد همین بیانیه دارم که حالا با رضا کامل نمیخوام وارد بحث بشم، همین یه سال به عنوان سال پایانی از رضا میپرسم. آقا من شما با 23 تا حزب و گروه اومدید یه بیانیه مشترک دادید، دمتونم گرم.
موضوع بیانیه‌تون هم خیلی موضوع خوبیه، این که شاهزاده رضا پهلوی رهبر سیاسی و اینجور چیزا کاملا حرف منطقی و درسته. آقا از این 23 تا حزبی که اومدید با هم دیگه بیانیه دادید و اینها، چند درصد جامعه رو داره تشکیل میده؟ این 23 تا حزب اصلا چند تا عضو داره به جز ایران نوین؟ آقا من خودم به شخصه بر این باورم که حزب ایران نوین یکی از موفق ترین احزاب جوان سیاسی است. در مورد این بارها تو برنامه‌های مختلف هم صحبت کردم. اون 22 تا دیگه کی هستند؟ اصلا چرا؟ اصلا چند تا عضو دارن؟ اینها چه تولیداتی داشتن؟ بجز این که نسل گذشته ملیگرایان، بارها گفتم، بزرگترین کار و مهمترین کاری که کردن آقا گفتمان ملی رو زنده نگاه داشتند. همین. چه تولیداتی دیگه داشتن؟ آقا بیاد بذارید وسط بگید این تولیدات بوده و این اتفاقات افتاده. بفرمایید. ببین، به طور کمی حالا معمولا میگن این رو تو حالا تحقیقات قبلی نشون دادن که برای پیروزی یک انقلاب 2 تا 5% معمولا تو تاریخی اینطوری بوده، 2 تا 5% جامعه به طور فعالانه شرکت میکنن. این رو باید در نظر گرفت. حالا من سر قضیه که برای انقلاب و اینا چه کارهایی باید کرد که اون ترجمه سیاسی بشه توی برنامه دیگه مفصل‌تر توضیح میدم. در مورد بحث گفتمانی و تئوری که میگی من یه پاسخی میدم، چون با توجه به این گفتی سوال آخرم هست، من سعی میکنم حالت جنبندی هم داشته باشه. ببین، کاملا نکته‌ای که میگی درسته. دوستانی بودن، بزرگانی بودن که این اندیشه ایرانگرا و حالا حتی پادشاهی خواه به عنوان اون اساس دولت ایرانی، چون من معتقدم دولت ایرانی در بهترین حالت خودش ترکیب اون پادشاهیه که اساس دولت ایرانی است و اون مشروطه است که کلا اون اساره دولت مدرن ایرانی است. این ترکیب این دوتا بوده، اینها رو زنده نگه داشتن. اما اینو در نظر بگیر که واسه نسل ما که در بعد از 57 به دنیا آمدیم و در اون سیستم آموزشی و جامعه بزرگ شدیم، ما مفاهیم رو نداشتیم. ما حالا درسته درک شهودی داشتیم، اما این مفاهیم رو نگاه کن که در سال اخیر افرادی حالا مثل ما، مثل حزب ایران نوین، خود همین مجله تصویری شما، بعضی از جایی که نام بردی، من نام ببرم از مثلا من و تو، مجله فریدون، مفاهیم رو تشریح کردن و مرزبندی کردن. ببین، ایرانگرایی الان تعریف شده است، پهلویگرایی تعریف شده است، نو پهلویگرایی تعریف شده است، دولت پادشاهی مشروطه تعریف شده است. در نظر بگیر که 20 سال پیش، 10 سال پیش بعضی از این واژه‌ها ایجاد ترس می‌کرد، به خصوص در لایه‌های روشنفکری، در لایه‌های حالا طبقه متوسط، در لایه‌های حالا پایین‌تر جامعه اصلا اینا شناخته شده نبود. الان اینها تکثیر شده، اینها قابل فهمه. چند تا معضل همیشه بود که اگر شما قبلا با دوستان خودتون ایرانگرایان، همفکران ما صحبت می‌کردید، بالاخره ما هم در داخل کشور بودیم تا همین چند سال پیش، با ما خودمون که داخل کشور درگیر حالا اعتراضات متنوع بودیم، همیشه میگفتن چند تا فاکتور هست که وجود نداره، باید وجود داشته باشه. این کوشش این دوستان بوده که اینها بعضیاش داره ایجاد میشه و بیشتر هم باید بشه. یکیش همین که بحث رهبری انقلاب، اینها داره تثبیت میشه. بحث تصویری از آینده خیلی مؤثر بود، به خصوص واسه هر دوره‌ای که ما اعتراضات شهری داشتیم، به خصوص شهرهای بزرگ. این نگرانی همیشه وارد میشد، گاهی وقتا حالا از طریق ضد اطلاعاتی که وارد اون فضا میشد برای اینکه تعلل ایجاد کنه در برخی از افرادی که بالقوه میتونستن در اعتراضات شرکت بکنن، اینکه اگر این موفق بشه بعدش چی میشه. این تصاویر شکل گرفته. یعنی اینها رو به عنوان قطعات پازلی ببین که وقتی نقطه پیروزی رسید، که شک ندارم به زودی میرسه، برگردی به گذشتهش نگاه بکنی، میبینی این قطعات در چه مراحلی یکی یکی کنار هم قرار گرفت تا پیروزی تحصیل شد. پس من اگر اجازه بدی، اصلا فکر می‌کنم تو هم با این موافقی، اما اگر اجازه بدی من برای این تأکید بکنم که کم کار نشده برای ایجاد تصویری از آینده، تثبیت وضعیت فعلی و صورتبندی دقیق از مفاهیم مربوط به ایران و دولت ایران و مدرنیته ایرانی. رضا، من کاملا باهات موافقم، کم کار نشده. به هر حال اونقدر کار شده که منی که تمام زندگیم تفکرات چپ داشتم، در فرهنگ چپ بزرگ شدم، اصلا کتاب‌هام، آثارم، برنامه‌هام، مقالاتم، شعرم با فرهنگ چپ بوده، اومدم
اونقدر کار شده که در یک نقطه‌ای به جایی رسیدم که گفتم آقا امکان مهمتری وجود داره، امکان با اهمیت تری در جهان وجود داره و من در این نمیدونم 38 سال 39 سالی که زندگی کردم اشتباه کردم و اومدم این قسمت ایستادم. خب بدون تردید اتفاقاتی افتاده و کارهای انجام شده، اما لازم اما اندازه نیست، کافی نیست. جان اگر بود ما الان پیروز شده بودیم. دقیقاً صحبت منم سر همینه که آقا کافی نیست، خیلی کم داریم. همین الان اصلاح طلب ها مثلا در یوتیوب فارسی دارن نمیدونم مناظره میذارن، دارن برنامه میذارن. ببین چقدر تونستن موفق تر از بچه‌های ملی، بچه‌های سامانه پادشاهی، بچه‌هایی که تفکرات ایرانگرایی و ایران پرستی دارن، چقدر موفق‌تر تونستن عمل کنن. خب چرا؟ ببین اون یک فقدان دیگه‌ای که هست و اتفاقا اخیراً من دربارش صحبت کردم، اینه که ما رسانه انقلاب نداریم. ببین در دورانی که ما فاقد دولت ملی هستیم طبیعتاً رسانه ملی هم معنی نداره، اما در دوره‌ای که دولت ملی ایران به حالت تعلیق در آمده توسط این اشغالگران، شما رسانه‌هایی دارید که میتونن نزدیک بشن به وضعیت رسانه ملی بودن. یه سری ویژگی‌ها باید اینا انجام بدن. شما نگاه بکنید در دوره اعتراضات گسترده ما اعتراضاتی داشتیم که همه شهرها درگیر نشده. 2 تا اعتراضی که اکثریت شهرها درگیر شدن به یک معنا درش، یعنی مردم اومدن تو خیابون. من مثال بزنم 88 و 1401. در هر دوی این دوتا که نگاه بکنی، 88 اینترنت هنوز تازه اومده بود، فیسبوک خیلی محلی بود که تجمعات رو سازماندهی می‌کردن محلشو. 401 که خب اینترنت بود، در حال تکاملی هم بود، بستنش. اون موقع فیسبوک رو بستن. به محض اینکه اینترنت رو اینا محدود میکنن، تلویزیون میشه مرجع. در دوره 88 شما میبینید بی بی سی فارسی و نقش مرجعیت رسانه‌ای رو ایفا کرد در اعتراضات. 401 هم خب اینترنشنال. ما این رو همه نیروهای ایرانگرا که درگیر انقلاب ملی بودن در این سالها درک کردن و بارها هم گفتن که ما رسانه‌ای می‌خوایم که بیاد منافع ملی ایران رو پوشش بده. یعنی اگر دوره اعتراضات جدیدی شروع شد، باید خیال دوستان مطمئن باشه، همه ایرانگرا، همه وطن پرستا، همه میهن دوستا، که رسانه‌ای هست که منافع ملی ایران رو، منافع ملت ایران رو در مسیر انقلاب پیگیری میکنه. یعنی وسط اعتراضات نمیاد مناظره بذاره که تمامیت ارضی خوب است. وسط مثلا اعتراضات که دارن حالا شاهزاده رضا پهلوی رو صدا میزنن مردم در خیابان و ضرورت داره رهبری برای پیروزی انقلاب، این رو هر کسی که ادبیات تحقیق انقلاب رو خونده میدونه، نیاد سامانه پیامک بذاره پیامک بدید رهبر مورد علاقتون کیه. میدونید از این مباحثی که کلا انقلاب رو میبره به یک فاز دیگه، یا مثلا اجنده‌های خاص، برنامه‌های خاص رو اینا ارائه کنن. این یک نکته مهمه، کاملا درست داری میگی. یعنی نقشی که شما داری ایفا میکنی به اون سطح داره میرسه، اما در نظر بگیر مجله تصویری شما فقط اینترنتیه. پس این معضل رو ما داریم که اگر دوباره اعتراضات شروع بشه، مجله تصویری تو دسترسیش به داخل و جمهوری اسلامی تلاش میکنه ببنده. اینجا آیا تلویزیون ماهواره‌ای وجود خواهد داشت که بیا جایگزین بشه در غیاب یک رسانه ملی، حالا بخشی از دولت ملی، برای منافع ملی ایران پوشش بده؟ این یه قطعه پازله. به نظر من این قطعه پازل اگر رفت بشه، که امیدوارم بشه، ما یه قدم دیگه به اون نقطه پیروزی نزدیک میشیم. با اون نقطه پیروزی اگه رسیدیم، همه اینا طبیعتاً اتفاق افتاده. طبیعتاً الان در شرایطی که من و شما نشستیم، به راحتی میتونیم این نقصان‌ها و فقدان‌ها رو بررسی کنیم و بگیم اگر بود خب پیروزی بسیار در دسترس بود. خیلی خوشحالم از اینکه میتونم تولید گفتمان بکنم. چند وقت پیش بود که در مورد شبکه تلویزیون من و تو صحبت کردم، بعد تینا قاضی مراد رو آوردم. تینا یک سری درد و دل ها کرد، یک سری گله و شکایت ها کرد و من همیشه تلاشم بر این نیست که حاشیه تولید بکنم، تلاشم بر این نیست که نمیدونم تخریب بکنم، تلاشم بر اینه که تولید گفتمان بکنم. فکر میکنم اگر بتونم تولید گفتمان
تولید گفتمان درست انجام بدم، کار درست و مفیدی رو انجام دادم. یکی از دلایلی که سمت مسائلی که خیلی ها میرن من نمیرم هم همینه. در صحبت های امروز رضا عرب دیدم که بارها از شبکه تلویزیونی من و تو، از اهمیت شبکه تلویزیونی من و تو صحبت کرد و فقط هم رضا نیست، از بعد از اون مبحثی که مطرح کردم و بعد تینا قاضی مراد رو آوردم و تینا هم صحبت کرد، فکر کنم بعدش هم خود مجله فریدون یک مصاحبه با تینا و رضا عرب داشت. میبینم که خیلی از بچهای ملیگرا از اون برنامه به این طرف دارن از اهمیت شبکه من و تو، از کارهایی که شبکه من و تو کرده دارن صحبت میکنند و به جا و درست هم دارن صحبت میکنن و اون تعارف ها و اون نمیدونم نگفتن ها رو دیگه کنار گذاشتن. این خیلی واسم خوشاینده و خیلی خوشحالم از این که میبینم از یک رسانه کوچک به اسم مجله تصویری سینما رکس این گونه گفتمان‌های درست داره شکل میگیره. 1 دقیقه صحبت پایانی. من سپاسگزارم از زحماتی میکشی. من واقعا میگم که اون بحثی که شما رو انداختی بحث بسیار مهمی بود در مبحث رسانه ملی، رسانه انقلاب ملی و جا داشت بحث بشه و خیلی خوشحالم که شما مطرح کردی و من هم اون مطلب رو گوش کردم و خب بسیار استفاده کردم. من وظیفه‌م رضا این که دیگر همکاران رسانه من درست وظیفه‌شون رو انجام نمیدن دلیل بر خوب بودن من نیست. من استانداردها رو رعایت میکنم، من تلاش میکنم اون چیزی که به نفع ملت و ملیتم هست رو انجام بدم. این موضوع، یعنی این موضوعاتی که مطرح میکنم ملت قاعدتا برای بخش عظیمی از شما جذاب نیست. خیلی دنبال حاشیه‌ان، کی به کی فوش داد، کی نمیدونم موی کی رو کشید، کی نمیدونم رفت از پول ملت ایران شورت و کرست خرید واسه دیگری. اون گونه برنامه هم ساختم، ولی این برنامه‌های خیلی با اهمیت هستن، برنامه‌ای هستن که باید بهشون بپردازیم. در نتیجه آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیای خودتون به اشتراک بگذارید. مجله تصویری سینما رکس اسپانسر شما هستید و شما هستید که میتونید این مجله رو بزرگ و بزرگتر بکنید و با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. کسانی که خارج از ایران هستن این پایین سوپرچت و تانکس رو میتونن بزنن تا از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. تا خودمون رو نقد نکنیم نمیتونیم فردای ایرانمون رو بسازیم و نمیتونیم ایرانمون رو بسازیم. باید نقد کنیم، باید پرسشگری کنیم، باید به نقاط ضعف خودمون رو بولد بکنیم، بزرگ بکنیم، بهشون بپردازیم تا ترمیمشون بکنیم و درستشون بکنیم. ما ملت خوشگلی هستیم، ما ملت قشنگی هستیم. خوشگلی و قشنگی ما رو جمهوری اسلامی، اسلامگرایان و چپ ها و اصلاح طلب ها در 45 سال گذشته پنهان کردند. ما باید خوشگلیمون رو به جهان و جهانیان نشون بدیم. و اما در پایان ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.